سلام عرض ادب دارم خدمت تمام شما دوست عزیز. امید که جور و صحت و سلامت باشین. امروز موضوعی را که میخوایم برای شما تدریس بکنم این است که چگونه ما میتوانیم از طریق فلش ویندوز اینستال بکنیم. میریم با هم یک جا کار میکنیم. در نخست میریم بالای رن، بعد از او که در رن رفتیم نوشته میکنیم cmd. بعد از یک cmd نوشته کردیم انتر میکنیم. بعد از او نوشته میکنیم Diskpart. بعد از او باز انتر میکنیم. زمانی که انتر کردیم پنجره دیگه که باز میشه در اونجا نوشته میکنیم list disk. بعد از اینکه list disk نوشته کردیم دو دیسک برای ما میاد که یکیش دیسک صفر که است مربوط به حافظه خود کامپیوتر میشه و دیسک وان که است مربوط فلش ما میشه. select disk 1 این انتخاب میکنیم. بعد از او کلین نوشته میکنیم انتر میکنیم. بعد از او پارتیشن ایجاد میکنیم create partition primary. بعد از او که پارتیشن ایجاد کردیم انتخاب میکنیم پارتیشن اول select partition 1. بعد از اینکه انتر کردیم فرمت میکنیم فلش خدا فرمت fs مساوی fat 32 کویک. بعد از اینکه منتظر میمونیم تا 100% پورا شوه. بعد از اینکه پورا شد فلش اکتیو میسازیم و بعد از او اگزیت از cmd خارج میشیم. بعد از این میریم بالای ویندوز خود. تمام محتویات ویندوز از داخل cd کاپی نموده و داخل فلش پیست می نماییم. تشکر از توجهتان. برای دیدن ویدیوهای بیشتر چینل را سابسکرایب نموده و با دوستان خود شریک سازید.